رقصی با خداوند در صبح زیبا. خدایا ای که حضورت بی انتها، شاید تو در هر نگاه من جاری باشی و یا در رقص آهسته چشمهای من پنهان و یا در هر ضربان قلبم جاری. هرچه هست و هرچه که در این جهان میچرخد جانش را از تو دارد. ای سرچشمه زندگی و نجوای حیات، صبح که از دل آسمان سپیده میزند پا به این زیبایی وصف ناشدنی میگذارد و با هر نفس در رقص با تو قدم میزند. آسمان و زمین انگار به دور تو میچرخند و من فقط یک قطره ام که با چرخشی آهسته در دریای حضور تو غرق میشوم. نام تو نوای آرام بخش این صبح است و یادت موسیقی که من را حرکت میدهد. اگر تو را نداشته باشم جهانم در سکوت است و اگر کنارم باشی حتی مرگ هم از این رقص معنای زیستن میگیرد. پس کاری کن در این صبح زیبا هر نفسم تو را صدا کند. ای خدای بزرگ، چشمهایم به سوی تو باشد. کاری کن که در خاک مهربانیت ریشه بدوانم و شاخه هایم در گرمای حضورت شکوفه دهد. تو شروع منی و تو فعل منی و من در بین این دو تنها مسیری هستم که به شوقت می آید. مانند سایه‌ای که بدون آفتاب نیست، وجودم بدون تو بی معناست. در تو آرام می گیرم، در تو غرق می شوم و در تو دوباره متولد می شوم. ای بی انتها، در من ماندگار باش مانند روح در نفس و من در تو چون قطره‌ای در دریای بی انتها. خداوندا تو هستی زمانی که من نیستم. تو شروع هر حضوری، حتی قبل از آن که اسمی برای بودنت باشد و من هر دفعه که در تو ناپیدا می شوم اصل وجودم رو پیدا می کنم. خداوندا امروز صبح دلانگیزی است، صبحی که خورشیدش با نام تو چشم گشوده و گرمایش از عطر حضور تو سرشار است. صبحی که می توانم دوباره از سر شوق به سوی تو گام بردارم و دنیا را از نگاه تو ببینم. من شکرگزار توام که توانستم خدایی به بزرگی تو را از سر عمق جانم بشناسم. چه سعادتی بالاتر از آن که دیده ام به نور تو باز شود. خدای دیروز پروردگار من نبود، سایه‌ای بود در غبار حقیقت، اما تو طوری که امروز شناختمت روشنایی و نوری هستی که سراسر وجودم را در بر گرفته. در این لحظه تمام من از حضورت آگاه شده و همین لحظه عطر تو را نفس میکشم. دیگر تو را نه در دور دست ها بلکه در روح و چشم و جان خود میابم. نه خدایی که در آسمان ها به دنبالش باشم، بلکه خدایی که در درون من حضور دارد. خدایا حضورت را احساس می کنم، حتی زمانی که دیگران با کلام تلخ آرامش قلبم را نشانه می گیرند. حضورت را احساس می کنم حتی زمانی که حرف شیرینم را با یک تصور غلط تلخ می کنند و من در سکوتی پر از درد تو را در آغوش می گیرم. خدایا حضورت را احساس می کنم زمانی که اطرافیانم بدون آنکه متوجه باشند
سنگ‌هایی در کوله بارم قرار می‌دهند. تو با لبخند یکی یکی سنگ‌ها را از کوله بارم بر می‌داری و من حضورت را سال‌هاست احساس می‌کنم. از همان موقع که زمین خوردم و ایمانم به تو به مویی رسید، اما تو همان لحظه خودت را رساندی در سکوت بدون صدا و من همان موقع متوجه شدم که تو همیشه همانجا بودی در نزدیکی. من از آن شب هر موقع افتادم به جای نگرانی به دنبال رد پایت هستم. آموختم که سقوط میتواند پایان خط نباشد، فقط نشانه است برای دیدن دست‌هایی که قبل از خوردن به زمین من را در آغوش میگیرند. خدایا، فقط میخواهم این آگاهی را به جانم بدهی که تو همیشه در سکوت و به آرامی میآیی. هنگامی که مانند باران شبانه کنارم میای و تا صبح بی آنکه من متوجه شوم ریشه های تشنه ام را سیراب میکنی. به من بیاموز حتی زمانی که همه درها بستند تو میتوانی حتی از آسمان خودت را برسانی و حتی زمانی که دیگر وقتش گذشته به من بیاموز که برای تو دیر شدن بی‌معناست و اگر وقتی دوباره زمین خوردم مانند همیشه که انجام میدهی بدون قضاوت فقط نجاتم بده و اجازه بده که باور کنم که تازه آمده ای. خدایا، قلبی را نجات بده که در بین خنده هایش آرام می گرید و در بین همه اطرافیانش از همه بیشتر احساس تنهایی می کند. قلبی را نجات بده که همه فکر می کنند محکم است، اما با یک سخن اطرافیانش تک تک دیوارهای استقامتش فرو می ریزد. قلبی را نجات بده که دیگر حتی توان دوست داشتن ندارد و با این وجود هنوز به امید تو نفس می کشد. صبح بخیر ای خدای با عظمت من. امروز را نمانند دیروز عطا کن و نمانند فردا. طوری بده که حتی اگر دنیای من متحول شود ته قلبم هنوز با ایمان باشد. طوری قرار بده که از بین تمام صحبتها فقط چیزهایی به گوشم برسد که باید. از بین تمام راهها راهی را انتخاب کنم که تو دوست داری، حتی اگر آسانترین نباشد. خدایا، طوری قرار بده که دعای مردم از سقف این سرزمین برسد به عرش تو قبل از آن که ناامید شوند و ساکت. امروز را طوری قرار بده که هم مقداری پول باشد و هم مقداری شادی، هم مقداری آرامش و هم مقداری لبخند و هم مقداری فراموشی دردهای گذشته. اگر امروز باید با افراد سختگیر مواجه شوم، به من صبر کردن و گذشت کردن الهام کن. اما به من بیاموز گذشت کردن به معنای رد شدنه، نه در زیر پای دیگران له شدن. و اگر امروز میخواهی اتفاقهای خوب سر راهم باشد، کاری کن همین اول پیش بیاید که تا آخر روز با شیرینیش ادامه دهم. خدایا، مراقب من باش. من یک آدم معمولیم که هرگز نقش اول هیچ داستانی نمی شوم. اما تمام امید من تو هستی. اجازه بده
از همان اولین گامی که در بیرون برمی‌دارم زمین زیر قدم‌هایم به نرمی باشد. نرمیش نه از خاک بلکه به دلیل آرامشی باشد که در وجودم سرازیر کردی. و دعا می‌کنم دل انسان‌هایی که امروز با آنها روبرو می‌شوم آنقدر مهربان باشد که تلخی هیچ اتفاق و کلامی به من نرسد. امروز رو طوری برایم قرار بده که تمام لحظاتش مثل اولین روز آفرینش باشد. همان طعم شیرین کشف و همان لذت بیخبری از دردها. و اگر متوجه شدم که این آخرین روز من است، هیچ حسرتی به دلم نباشد. خدایا حتی سکوت را سرشار از معنا و گفتگو قرار بده. سکوتها نه از دلخوری و ناراحتی بلکه از عشقی که کلمات قدرت بیانش را ندارد. کاری کن که امروز انقدر کامل و سرشار از لحظه های ناب باشد که در هنگام غروب مثل پایان تلخ و خداحافظی های غم‌انگیز نباشد، که مانند جشن عاشقانه‌ای باشد برای روزی که با هم گذراندیم. جشنی که در آن من هنوز شوق رقصیدن با تو را دارم، حتی هنگامی که شب به آرامی روشنایی روز را میگیرد. آری ای خدای من، کاری کن که امروز انقدر سرشار از لحظه های عالی باشد که حتی قبل از رسیدن شب بدانم که امروز را تو به من هدیه دادی و روزی که در هر لحظه اش با تو آرام رقصیدم. خدایا شکرت برای امروز و برای تمام روزهایی که برای من آفریدی.